سلام رفقا، به کانال ما خوش اومدید. امیدوارم که روز خوبی رو سپری کرده باشید. تو این ویدیو میخوایم لپتاپ سامسونگ مدل گلکسی بوک پرو 360 15.6 اینچی که جدیدترین و قوی‌ترین لپتاپ سامسونگ تو بازار رو برای شما آنباکس و بررسی کنیم. پس با ما همراه باشید. قبل از هر چیز یادتون نره که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید. زنگوله نوتیفیکیشن رو هم فعال کنید تا هر وقت ویدیو جدید گذاشتیم مطلع بشید. لایک کنید و کامنت انگلیسی هم بذارید تا صابتون نپره. اینستاگرام ما رو هم اگه دوست داشتید فالو کنید. بدون معطلی بریم سراغ آنباکس این لپتاپ خفن. خب با هم بریم سراغ بررسی و آنباکس محصول. اول جعبه رو بررسی میکنیم. چیز خاصی روی جعبه نوشته نشده توی جهت‌های مختلف، فقط این قسمت مشخصات کلی محصول رو داره. چیزی که اینجا الان هستش این مدل یه دونه CPU i7 داره، 16 گیگ رم داره، سوپر امولد تاچ فول اچ دی 15.6 اینچیه و 1 ترا هم هارد داره. حالا باز کنیم و بررسیش بکنیم. خب این قسمت شارژر رو داریم، یه شارژر سامسونگ 65 واتی که تبدیل نیاز داره. خود لپتاپ رو داریم که بعداً بازش میکنیم. توی اینجا یه کابل شارژ رو داریم، کابل شارژ تایپ C که دو سر تایپ C هستش برای انتقال سریعتر هم برق هم دیتا. 2 متر شارژر هستش. این قسمت دفترچه ها که دفترچه حالا وارانتی محصول و دفترچه توضیحات شروع سریعشه. این قسمت هم حالا جای سیم کارتی که اینجا شما میبینید برای نسخه 5G که سیم کارت هم ساپورت میکنه. این هم قلم محصول، هم قلم اسپن معروف سامسونگ که حالا ابعاد بزرگتری داره. دکمه بغل دستگاه این سمتش صافه. قلم سایز مناسبی داره، تقریبا مثل یه مداده که توی دست خیلی راحت و خوش دست به نظر میاد. دیگه توی بسته‌بندی چیزی رو نداریم، فقط همینا بود. بریم سراغ خود لپتاپ. همینطور که می‌بینید رنگ سرمه‌ای لپتاپ هست، 15.6 اینچی. لوگوی سامسونگ هستش. توی این قسمت 2 تا سوکت تایپ C داریم که یکیش مخصوص شارژ و تاندربولت 4. این قسمت هم تایپ C معمولی. اینجا هم یه چراغ داره که برای نشون دادن شارژ باتریه. این قسمت هم یه دونه سوکت صدا رو داریم که هم میکروفون رو ساپورت میکنه، هم هندزفری و اسپیکر رو. یه تایپ C هم اینجا داریم، یه دونه رم میکرو SD اینجا میتونید بهش وصل کنید که حالا البته با توجه به هاردی که این داره الان 1 ترا هستش فکر نمی‌کنم برای حالا این محصول نیاز باشه، ولی خب میتونید بهش اضافه بکنید و هاردش رو بالاتر ببرید، چون هاردم که SSD خب شاید هزینه‌اش ارزان‌تر باشه برای اضافه کردنش. بدنش از جنس آلومینیومه. زیر بدنه هم ببینید اینجا فن 4 تا پایه لاستیکی رو داره. تو نسخه 5G یه دونه شیار سیم کارت در این قسمت سمت راست، همین قسمت داریم که سیم کارت 5G رو ساپورت میکنه. بریم لپتاپ باز کنیم. همینطور که میبینید کیبورد کامل رو داره، نامپد داره سمت راستش، اون 15.6 اینچیه. اینجا به دکمه پاور هستش که روش، حالا اینو من باز کنم که اینجا همون فینگرپرینت دستگاه هم روی همینه. یکی از امکاناتی که داشت همینطور که حالا باید اطلاع احتمالا داشته باشید این باز شدن 360 که اسمش هم از همین اومده و صفحه لمسی که محصول داره. به این حالت میتونید استفاده کنید، صفحه کاملا لمسی، و از ویندوز تو حالت تبلت هم میتونید استفاده بکنید.
با ابعادی هم که داره و وزنی که داره خیلی راحت میتونید ازش استفاده کنید توی دست. مشکلی براتون ایجاد نمیشه و وزن خوبی داره. تقریبا وزن 1.4 کیلوگرمی داره. وزن خوب و مناسبیه نسبت به ابعاد، خیلی راحت تو دست الان میشه گذاشت. میتونید حالا از این حالت استفاده کنید یا حالت لپتاپ. قابلیت خوبیه که لپتاپ داره. قلم اسپن هم که راحت میتونید ازش استفاده کنید. من میرم ویندوز دستگاه رو راه اندازی اولیه رو انجام بدم، نرم افزارها رو نصب کنم، با هم ویدیو رو ادامه میدیم. خب به راه اندازی اولیه ویندوز رو انجام دادیم، یه سری برنامه‌هایی که نیاز داشتیم رو نصب کردیم. حالا بریم سراغ مشخصات. یه خلاصه از مشخصات البته من توی همون آنباکس اولیه بهتون گفتم. این نسخه 15.6 اینچیه که صفحه 15.6ش سوپر امولده و همینطور که میدونید صفحه نمایش با کیفیتیه که سامسونگ روی اکثر گوشی‌هاش هم داره استفاده میکنه و کیفیت بالایی رو داره و عمق رنگ زیادی رو به شما میده. ویندوز روش ویندوز هام 11 ویندوزی که جدید اومده عرضه شده. گلکسی بوک پرو 360 با 3 مدل سی پی یو عرضه شده، i7 و i3 و i5. دو حالت هم کارت گرافیک داره که بیشتر مدل‌ها آیریس ایکسی اینتل که آنبورد هستش، رم مجازی دارن روی سیستم و توی یه سری هم که i3 ها بیشتر هستن شما میتونید گرافیک اولترا اچ دی اینتل رو داشته باشید که حالا شاید یکم از لحاظ گرافیکی بتونه به شما کمک کنه برای کارهای گرافیکی تر. نسخه بلوتوثش 51 و نسخه وای فایش هم وای فای 6 که سرعت و پهنای باند بیشتری رو به شما میده. توی سه رنگ آبی و نقره‌ای و برنزی هم عرضه شده. رم قابل انتخابی هم که توی سایت سامسونگ هست 8 تا 16 بوده، ولی خب توی یه سری مدل‌ها مخصوصا 5G تا 32 گیگ هم میتونید استفاده بکنید از رم، یعنی درخواست بدید موقع خرید براتون تا 32 باشه. هارد انتخابی از 256 قابل انتخاب تا 1 ترابایت. وبکمی که داره 720 HD که کیفیت خیلی قابل قبولی رو نداره و خیلی معمولیه. بلندگوهاش هم AKG، دالبی اتموس هم پشتیبانی میکنه. کیبورد هم که میبینید بکلایت داره، اگر بخواید میتونید بکلایت رو روشن بکنید. باتری لپتاپ 68 وات ساعته، یه شارژر 65 واتیه با درگاه USB تایپ C که همون کابلش هم توی آنباکس دیدید توی بسته‌بندی داریم که فست شارژ هم هست و سرعت قابل قبولی هم داره موقع شارژ دستگاه. یه درگاه تاندربولت 4 هم توی این لپتاپ در نظر گرفتن که میتونید سخت افزارهای مختلف رو بهش وصل کنید و استفاده خیلی خوبی داره. حالا توی ویدیو شاید در مورد تاندربولت هم بعداً صحبت بکنیم. یکی از ایواش که شاید مثلا بتونیم بهش اشاره بکنیم نداشتن درگاه USB 2. شاید برای خیلی مهم نباشه یا از هاب استفاده کنن یا حالا درگاه USB 2 رو استفاده نداشته باشن، ولی خب هر جور حالا در نظر بگیرید امروز استفاده‌ای که داریم میکنیم حداقل شما یه فلش رو به لپتاپتون میخواید بزنید، یه هارد اکسترنال رو بزنید و درگاه قابل قبول و مورد استفاده تری نسبت به تایپ C. این مشکل نداشتن USB 2 رو میتونید با همین هاب‌های تایپ C مثلا جبران بکنید. وقتی هاب تایپ C استفاده بکنید حالا با درگاه مختلفی که به شما میدن امکانات مورد نیازتون رو مثلا بهتون میدن. همینطور که میدونید حالا تایپ C خروجی HDMI مثلا میتونید بگیرید یا از اون تاندربولتی که هستش. شارژرتون هم از همونجا وصل بکنید همزمان با هاب و مثلا یه حالت پاور توی همون هابتون میشه و هاب قدرتمندی رو به شما میده که همه کارا رو به راحتی انجام میده و ضعفی توش نداریم. اینجا توی حالا سیستم ستینگ ویندوز همینطور که میبینید حالا دیوایس نیم گالاکسی بوک پرو 360. سی پی یو این دستگاه از نسل 11 اینتل i7 1165 G7 که فرکانس 2.8 گیگاهرتزی داره، 16 گیگ رم روشه و 64 بیت هم هست. خب اصولا دیگه این سیستم‌های امروزی دیگه 64 بیتن. ویندوز هم که ویندوز 11 هام روش نصب شده. خب حالا بریم هم قلم رو تست کنیم هم صفحه لمسی لپتاپ رو ببینیم چطوریه. اول این قلم اسپن که حالا اول آنباکس معرفیش کردم که سایز خوبی داره، واقعا توی دست راحته. این پشت هم که آهن رباییه که دیدید پشت لپتاپ میچسبه، اینم که دکمه اسپنه. یه منوی اسپن داریم مثل گوشی‌های حالا سری نوت اگر آشنایی داشته باشید. منوی اسپنه که حالا یه سری برنامه‌های مخصوص سامسونگ، نوت سامسونگ، اسمارت اسکرینه که میتونه هر جای صفحه به هر حالتی که میخواید کپچر بکنید. حالا من مثلا اینو تو حالت
مستطیلی میذارم. میتونید یه عکس بگیرید، اون عکس رو حالا سیو بکنید، ویرایش بکنید، شیر بکنید. منوی دیگه حالا مثلا چیزی که داره اسکرین وایت، مثلا میتونید بنویسید رو صفحه. لایو مسیج مثل گوشی‌های نوت سامسونگ که میتونید مسیجایی به حالت گیف با طراحی خودتون با همون مرحله به مرحله براتون سیو بکنه، یا حالت گیف سیو کنید و شیرش کنید. پناب برنامه نقاشیه که برای سامسونگ هست، مثلا حالت رنگ‌آمیزی داره، آموزش داره. این قسمت رو الان همینطور که می‌بینید من مثلا کرومو توی این منو اضافه کردم. میتونم هر وقت میخوام منوی اسپن رو بزنم، برنامه‌ای که میخوام تو ستینگش اضافه کنم و به حالت یه شورتکات دم دستتون اون راحت میتونید ازش استفاده بکنید. حالا قلم رو تست بکنیم. برنامه نوت سامسونگ که توی گوشی‌های سامسونگ هم همیشه هست و تو سری نوت با قلم میتونید کار بکنید و همون نوت معمولی سینک میشه. میتونید با برنامه لپتاپتون هم سینکش بکنید، با تبلت‌های سامسونگ سینکش بکنید و هر جایی که میخواید از این نوتتون استفاده بکنید. حالا قابلیتی که ما اینجا داریم مثل حالت گوشی‌های نوت، از قلم هم ما میتونیم استفاده کنیم، حالا رنگ‌های مختلف، قلم‌های مختلف. به فشار هم حساسیت خوبی داره، همینطور که میبینید به راحتی نوشته میشه. قلم خوب و روونیه، واقعا روی صفحه خیلی راحت اجرا میشه، راحت کشیده میشه، یعنی حس قلم رو دارید، حس مدادی که میتونید دستتون بگیرید دارید. سایز خوبی داره و اون حساسیت به فشار هم ببینید همینطور که مشاهده میکنید با کم و زیاد شدن فشار این کم و زیاد میشه، شدت طراحیمون، شدت فشار قلممون مشخصه. واقعا قلم روان و خوبی داره، میتونید به خوبی ازش استفاده کنید. کسایی که کارهای گرافیکی انجام میدن شاید خیلی به دردشون بخوره و کاربردی باشه. توی برنامه‌های دیگه مثل حالا پینت ویندوز که حالا توی این ویندوز تغییرم کرده، یه مقدار بروزتر شده، اینجا هم کار میکنه، مشکلی نداره. من توی تنظیماتم رفتم قلمو رو حالتی گذاشتم که وقتی که قلم فعال و رو صفحه است دیگه با دست تاچ نشه. ببینید الان من دستم تاچ میکنه، ولی وقتی با قلم میکشم دیگه دستم اینور کار نمیکنه، فقط قلمه که کار میکنه رو صفحه. و این خیلی خوبه برای موقعی که طراحی میکنید و دستتون روی صفحه است، خیلی حالت خوبیه. یه نکته هم بگم که توی این حالت وقتی که قلم رو نزدیک صفحه میکنید مثل گوشه نوته که نزدیک مثلا صفحه میشه، امکاناتی که روی صفحه هست رو میتونید ببینید حالا بدون اینکه تاچش بکنید. الان ببینید مشخصات اون رو بهتون میده، مثلا اسکیپ بک رو داره بهتون میده، دکمه پاز رو نشونتون میده، اسکیپ فوروارد رو نشون میده. هر چیزی که تو صفحه است اون تیتری که داره رو میتونید اینطوری ببینید بدون اینکه صفحه رو تاچ کنید و کاری انجام بدید. خب بریم کیفیت صفحه نمایش رو ببینیم. صفحه نمایش همونطور که گفتم فول اچ دی 192080 سوپر امولد و کیفیت خوبی داره. میتونه البته خب صفحه رو 4K هم بزنه، ولی واقعا تو این سایز مناسبه، یعنی کیفیت قابل قبولی رو بهمون میده و مشکلی نداره. خب بریم اسپیکر لپتاپ هم تست کنیم ببینیم کیفیت صدا چطوریه. صدا البته الان درصد پایینیه. البته الان میکروفون به یقه لباس هم وصله. خب این هم از کیفیت صدای بلندگو که به نظرم حالا من که الان نزدیک سیستم هستم صدای خوب و قابل قبولیه، صدای خوبیه. شاید مناسبه حالا برای موزیک شاید مناسب نباشه، خب اصولا صدای لپتاپ شاید خیلی بلند نباشه، ولی برای مثلا فیلم دیدن، بازی کردن، استفاده روزمره واقعا خوب و قابل قبوله. یکی دیگه از قابلیت‌های این لپتاپ داشتن برنامه‌های خود سامسونگ و برای علاقه‌مندای سامسونگ خیلی مهمه. توی منو من الان برنامه سامسونگ رو باز میکنم، لیست برنامه ها رو یکی حالا اسم برنامه ها رو میگم. یکی همون اسنوت که همون نوت سامسونگ، بلوتوث سینک شما باش میتونید مثلا بادزی که دارید، گالاکسی بادز پرو، گالاکسی بادز پلاس، کلا هندزفری های سامسونگ بلوتوثی ان، با گوشی سامسونگی که دارید سینک کنید یا با تبلت سامسونگیتون سینک کنید و هر موقع به هر کدوم از دستگاه نزدیکی رو میخواید استفاده کنید
روی اون دستگاه کانکت بشه و راحت قابل جابجایی هست برای شما. سامسونگ دکس که برای وصل کردن گوشی‌ها یا تبلت‌های سامسونگ که از این قابلیت پشتیبانی می‌کنن، شما میتونید با کابل تایپ C به همین لپتاپ وصلش بکنید و از حالت دکس که حالت دسکتاپی همون اندرویده به صورت کاملا حالا از این مانیتور لمسی هم میتونید استفاده بکنید و یه حالت سیستم عامل دسکتاپی رو براتون ایجاد میکنه و فایل‌های داخل گوشیتون رو میتونید به راحتی با همین ویندوزتون جابجا بکنید، از کپی پیست بکنید و سینک بکنید. یک سامسونگ گالریه که همون بالا حالت گالری گوشی سامسونگ رو داره و یه سری قابلیت‌های کوچیک و جمع و جور از اون رو بهتون میده. سامسونگ نوت هم دوباره همون حالت دیگه از همون نوته که به حالت تکست و کیبوردی هم میتونید بنویسید. برنامه پی سی کلینر سامسونگ که برای پاک کردن حافظه و برنامه‌های اضافی روی لپتاپ هستش. برنامه ریکاوری ویندوز سامسونگ، برنامه سکیوریتی و امنیت سامسونگ که حالا یه حالت مثلا شما میتونید صفحه رو به حالت تیره تر درارید که از زاویه‌های مختلف دید نداشته باشه، برای یه حالت پنجره رو کم رنگ تر کنید که باز همین دید نداشته باشه و علاوه امنیته. سامسونگ ستینگ یه سری قابلیت‌های تنظیمات رو به شما میده که حالا برای مثلا اینکه در رو اگر باز کنید خود لپتاپ روشن بشه، تنظیم فن، سرعت فن که رو چه حالتی باشه، اینا رو تو این برنامه بهتون میده. استودیو پلاسیه حالا حالت ادیتور ویدیویی خیلی جمع و جور و ساده است که حالا مثلا بعد از اینکه بخواید مثلا یه اسکرین رکوردی با همین برنامه اسکرین رکوردر سامسونگ بگیرید، بلافاصله میتونید تو این بازش کنید، یه ادیت خیلی ساده و با جزئیات کم رو بهش بدید و از اون ویدیو استفاده بکنید. دیگه اینجا حالا سامسونگ آپدیته که برنامه‌های آپدیت رو میتونید توش آپدیت بکنید، همین برنامه‌ای که الان یکی یکی اسم بردم توی و همینطور درایورهای لپتاپ، درایور گرافیکش، درایور صدا، هر درایوری که سخت افزاری که داره میتونید تو این سامسونگ آپدیتش بکنید. اینم از بررسی لپتاپمون. در آخر من فقط یه نکته رو بهتون اشاره بکنم. قلم حالت آهنربایی داره و به پشت لپتاپ، بدن لپتاپ وصل میشه و تقریبا نمیفته، خیلی محکمه، با تکونای شدیدم قلم جدا نمیشه. این چیز خوبیه که نمیذاره قلم گم بشه و همیشه به لپتاپتون میتونید وصلش بکنید. خب اینم از آنباکس این لپتاپ سامسونگ. من که خودم خیلی باهاش حال کردم. شما هم تو کامنت ها حتما بهمون بگید که نظرتون در مورد این لپتاپ چیه. یادتون نره که کانال ما رو حتما سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش نکنید و اینستاگرام ما رو هم اگه دوست داشتید فالو کنید. تا ویدیو بعدی، فعلا.